بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مهمترین مسائل در قرآن فهم اعجاز و معجزه های کوچکی هست در قرآن که به نظر کوچک میایه، ولی اگر ما اینا را بفهمیم شما باور بکنین که ایمان ما به قرآن 10 برابر بیشتر میشه. و من امروز یک مدل بسیار بسیار عالی را برای شما آوردیم. میخوام روی مدل امروزتون صحبتی داشته باشم که شما توسط این مدل به یک اعجازهایی از قرآن آشنا بشین و چیزهایی را در مورد قرآن واقعا بفهمین که دنیا و آخرتتان را انشاءالله که زیبا میسازه فهم این گونه چیزها. و اگر جایی هم برخوردین به انسانی گفت قرآن معجزه نداره، قرآن چیزی نیست، یک چند کلام داشته باشین بتونین که از این مدل حداقل یک چیزی حرف بزنین. و این مدل در طی تحقیقات بسیار بسیار عمیق افغان صاحب ساخته شده و دیگه محققینی که بودن و بسیار یک مدل اعجاز برانگیز و زیبا هست که در سال 2008 به نشر رسیده و من خیلی دوست دارم ببینیم که یکم از این مدل آشنایی پیدا بکنیم و یکم اعجاز قرآن رو ببینیم در این مدل که چه اعجاز عددی در این مدل نهفته است. خب افغان صاحب الله متعال همیشه صحت و سلامت داشته و عمر طولانی برشان نصیب بکنه تا از چنین خدمات برای ما بیشتر و بیشتر داشته باشن و بتونیم استفاده بکنیم. مدل زیاد ثقیل نیست. خب من فقط میخوام یکم تشریح بکنم و شما ایزام فکر نکنین که مدل از نظر یکم جنجالی میآید و یکم اول ببینین بیترسین که چه هست، ولی بسیار ساده هست. خب از اینجا مدل آغاز میشه. خب از این قسمت مدل آغاز میشه و مدل چند مسئله را در خود داره. در ابتدا داخل همین دایره که شما تماشا میکنین که البته مدل یک شکل دایروی را داره، مدل مرکزی یک شکل دایره را به خود داره، میبینین دیگه. و این شکل دایره را مزوم میکنم، نزدیکتر میکنم، به یک قسمتش میرم که از این مدل ما آغاز میشه. از قسمت راست چند مسئله را این دایره در خود داره، این مدل دایروی ما. اول شماره سوره ها را داره که هر سوره از خود یک شماره داره در قرآن. خب و یک قانون هست، باید هر سوره از خود یک شماره داشته باشه که نظر به او ترتیب شود. فرضاً سوره فاتحه شماره 1 است، بقره 2 3 4 5 و همین شکل تا 114. یعنی ما در کل در قرآن 114 تا سوره داریم که 114 شماره دارن از 1 تا 114. چیز دومی که مهم هست اسم سوره ها هست که اسمای سور هر سوره از خود یک اسم داره. سوره فاتحه شما میفهمین، مثلا سوره بقره، سوره آل عمران، سوره نساء، سوره مائده، این اسم هایی هست که بالای سوره ها گذاشته میشه. و چیزی که داره محل نزول در مکه، مثلا مدینه، دو جایی هست که نازل شده، کدامش میتونه نازل شده باشه. آیاتش، تعداد آیات مثلا چند آیه داره یک سوره. به طور مثال سوره فاتحه که سوره اول است 7 آیه داره. سوره بقره که سوره دوم هست میبینین تعداد آیاتش 286 آیه هست و سوره آل عمران 200 آیه. هر سوره تعداد آیات داره که بیشترینش هم سوره بقره داره که 286 آیه هست و از این 286 اگر 28 بخوانین یعنی 28 سوره ما در مدینه نازل شده، 86 سوره دیگه ما در مکه نازل شده که یکی از مسائلی هست که در خود این وجود داره. و دیگه تعداد کلمات هست، خیلی مهم هست که در قرآن حتی تعداد کلمات معنی داره. هر سوره این تعداد کلمه داره. خب چرا مثلا تعداد کلمات سوره فاتحه 29 هست 30 نیست؟ این معنی داره. چرا شماره سوره فاتحه 1 از 2 نیست؟ چرا بقره 2 است 1 نیست؟ یا تمامش معنی داره. آیات سوره فاتحه فرضاً 7 است، چرا 5 نیست؟ چرا 4 نیست؟ چرا 8 نیست؟ 7 است. و حروف مثلا 142 تا حرف داره. یعنی قرآن چنان عظیم هست که تعداد حرفی هم که به یک سوره در نظر گرفته شده
تعداد حرف باید حساب شده باشه. هیچ کتابی رو شما در دنیای این گونه نمیبینید. یک نویسنده کتاب نوشته ولی اون نویسنده تعداد حرف در نظر نگرفته دیگه که مثلا در این کتابم از 5000 دانه حرف باشه، در نظر نگرفته. یا هم در یک صفحه در نظر گرفته باشه که در این صفحه ما باید 50 کلمه باشه. تو نوشته کتاب ولی قرآن در نظر گرفته شده، ذره ذره تعداد نقطهش چند نقطه باشه در یک سوره، تعداد حرفش چند حرف باشه، تعداد کلمش چند کلمه باشه. آیه بندی اولین کتابی از در جهان هستیم که آیه بندی هست، تعداد آیاتش چند آیه باشه. مثلا تعداد حروفش، هر سوره از خود حرف داره. حرف سوره فاتحه 142 حرف داره، سوره بقره 26249 حرف داره. این دقیق حساب شده هست و نوشته شده هست. و این شکل یک چیز دیگه هم که در سوره ها هست رکوعات هست که اینجا شما ببینید رکوع هر سوره در نظر گرفته شده. مثلا سوره فاتحه 1 رکوع داره، سوره بقره 40 رکوع، سوره آل عمران 20 رکوع، سوره نساء 24 رکوع و این مسائل. یکی از چیزهایی که خیلی خیلی مهم هست این است که ما اینجا شما دیدین که یکی داریم شماری سوره ها. به شماری سوره ها میگیم ترتیب مصحف. ترتیب چه؟ مصحف. یکی هم داریم ترتیب نزول. یعنی چی؟ یعنی قرآن در نزول وقتی قرآن نازل میشه سوره علق، سوره علق اقرا باسم ربک الذی خلق اولین سوره است که نازل میشه. ولی اینجا میبینین که در اینجا اول نیست، اول فاتحه است، یعنی تفاوت داره. سوره علق درست است که در نزول اول است ولی در ترتیب قرآن شما قرآن تون رو باز بکنین اول نیست سوره علق. این جمعیه سوره علق ببینین، من براتون نشان بدم. سوره علق در 96 میآیه. ببینین این جمعیه سوره علق 96 در ترتیب مصحف. ولی در چی اگر ببینین در نزول اول است، یعنی اول. سوره فاتحه مثلا در ترتیب قرآن شما سوره فاتحه سوره اول است ولی در ترتیبی که نازل شده سوره فاتحه پنجمین سوره است که نازل میشه. پنجم سوره است که نازل میشه. سوره بقره در ترتیب دوم است و 87مین سوره است که نازل میشه. یک چیز دیگه که در قرآن بسیار مهم است سوره بحث منزل ها هست. منزل، ما 7 منزل داریم در قرآن. این منزل اول 4 سوره داره. منزل دو 9 سوره داره تا سوره 9 میشه، یعنی سوره 5 تا سوره 9 منزل 2 میشه. منزل 3 تا سوره 16 میشه. منزل 4 تا سوره 25 میشه. شما بیاین چی کار بکنین؟ اینم منزل 5 مربع هر کسی رو میفهمه. 5 مربع یعنی 5 ضرب 5 25. 5 وقتی شما ضرب 5 میکنین 25 میشه. یعنی وقتی شما مربع منزل 5 تعداد سوره ها تا منزل 5 میشه. سبحان الله. 5 را که شما مربع بکنین تعداد سوره ها تا منزل 5 به دست میاد. 4 را مربع بکنین 4 مربع 16. مربع 4 16 شد. تعداد سوره ها تا منزل 4 16 سوره است. 3 مربع یعنی 3 9 شد. تعداد سوره ها تا منزل 9 تا منزل 3 در قرآن 9 سوره است. 2 مربع 4 تعداد سوره ها تا رسیدن به منزل دوم 4 سوره است. این هم ترتیبی هست که در قرآن در نظر گرفته شده و خیلی عالی هست. خب پس حالا ما یک دایره پیش ما داریم، یک مدل دایروی که تمام مسائل مربوط سوره ها در او گنجانیده شده. یعنی چی؟ شماره سوره ها، ترتیب مصحفشان، اسمهای سوره، محل نزولشان، آیاتش، تعداد کلماتش، تعداد حروفش، ترتیب نزول سوره ها، رکوعاتش
و بالاخره منزل قرآن. یک قرآن با این ترتیب کلا ما اینجا داریم. حالا میریم بعضی از اعجازی که در این ترتیب گنجانیده شده را با همدیگه یک جا میبینیم. ببینیم که چه اعجازهایی داره. ببینید اعدادی که در نظر گرفته شده اینجا تمامش اعدادی هست که از طرف الله متعال فرستاده شده و الله متعال اینها را به پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته که شما این چونین بنویسین. این را کسی از دست خود ننوشته. بعضیا میگن که قرآن در زمان حضرت عثمان یا نمیفهمم حضرت ابوبکر گفت جمع بکنین، جمع شده و خیلی چیزای قرآن تغییر کرده. ولی الله متعال در سوره حجر آیه 9 میفرماید نه نزلنا الذکر و نحن له لحافظون. انا نحن نزلنا الذکر، ما قرآن را نازل کردیم و ما از قرآن محافظت میکنیم. کسی نمیتونه به قرآن ذره دست بزنه و قرآن را بخواه که دستکاری بکنه. یکی از چیزهایی که در قرآن مثلا براتون بگویم مهم هستی است که مثلا اعراف یک محل، یک طبقه میان جهنم و دوزخ هست و بهشت هست. در قرآن روش بحث شده. اگر شما مثلا ببینین سوره یوسف سوره 12 قرآن هست که تعداد برادران حضرت یوسف 12 برادر بودن. سوره نحل را ببینین سوره 16 قرآن هست که خود تعداد کروموزوم های نحل یا زنبور العسل 16 دانه هست. سوره اسراء مثلا سوره معراج هست 17 هست که در شب معراج 17 رکعت نماز بالای ما فرض شده و مسائل هست. یعنی اینها کلا این اعداد در قرآن معنی میده. سوره فاتحه که در اول گنجانیده شده و سوره اول هست به دلیلی هست که فاتحه تمام قرآن را در خود داره و او قرآن عظیم هست. اول و آخر قرآن دهی هست و سوره هست که انسان اگر را بخونه به وحدانیت میرسه. یکی 7 طبقه داره یا 7 منزل قرآن. 7 آیه هم سوره فاتحه به خاطر که 7 آیه داره که با 7 منزل قرآن مساوی باشه، با 7 طبقه آسمان و زمین یا 7 کونه‌ای که بر ما ساخته شده، 7 بهشت جهنم و مسائلی که وجود داره و کلا معادلات زیادی میشه روی اینها کار کرد. خب معادلات زیادی هست که روی اینها میشه کار کرد. به طور مثال سوره فاتحه گفتیم که دارای 29 دانه کلمه هست. 29 کلمه که سوره فاتحه داره که مساوی میشه به 29 همو تعداد حروف مقطعی که ما در قرآن داریم که با او مساوی هست. و یک بحث بسیار جالب که ما روی مسئله داریم اینجا نمیتونم تشریح کنم چون هنوز مدلش کلا آماده نیست. بحث گراف قرآن را ما داریم که شما فکر بکنین سوره فاتحه سوره اول قرآن هست ولی در ترتیب نزولش 5 میشه. اگر شما بیاین با 5 سوره مائده میشه که 112 میشه نزولش. اگر برین به سوره 112 سوره اخلاص میشه که نزولش 22 میشه. اگر سوره 22 بیاین سوره حج میشه که نزولش 130 میشه و اگر شما در سوره 130 برین سوره عصر میشه 13 رت میشه که اینجا هست 6 و این یک پیچش یک چرخش بسیار جالب را میسازه که چرخش دینی ما برش میگیم و یاد میشه این مسئله. خب و چیزی که در وسط مدل بسیار زیاد مهم هست گنجانیده شده این هست که قرآن ما گفتیم 114 سوره داره که اینم 114 سوریش 30 پاره داره قرآن. این 30 پاره 558 رکوع داره در کل قرآن 558 رکوع و 6236 آیه داره قرآن که 6236 آیه قرآن
77804 کلمه داره، 330708 حرف داره، 28 سوره مکی هست، 86 سوره مدنی، 28 سوره که مکی هست 1764 آیه میشه، 86 آیه که مدنی هست 4472 آیه میشه. شاید براتون یکم گنز کننده باشه، ولی من امروز خواستم که این مدل را براتون یکم تشریح بکنم. انشالله که اگر خواستین بازم روی مسئله، روی مدل ما بیشتر اطلاعات میتیم، بیشتر روی معجزاتش صحبت میکنیم، ولی برای فعلا به نظرم کفایت میکنه. لطف کردین، انشالله که الله متعال برای ما توفیق نصیب بکنه. و این تحقیقات روی اعداد قرآن یا اشکال قرآن یک چیزی هست برای نمایش به غیر مسلمانان که اونا را ما بیشتر توسطی بتونیم به طرف اسلام دعوت بکنیم، و برای مسلمانان که یک اطلاعات بسیار بسیار عالی و مفید هست که را داشته باشن در زندگی خود انشاءالله. سپاسگزار، لطف کردین. باز هم در کامنت ها بنویسین اگر میخواین این مدل را داشته باشین یا هم به شما واتساپ ما پیام بگذارید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.